دوستان عزیز، اگر مطالب ما قابل پسندتان است ویدیوها را لایک نمایید و برای باخبر شدن ویدیوهای جدید با کانال ما مشترک شوید و زنگ کانال ما را روشن نمایید. سلام دوستان عزیز، روزتان بخیر. امروز به خاطر درمان سرفه های طولانی یک معجون تهیه میکنیم. خدا کنه مورد توجهتان قرار بگیرد. مواد لازم ماست: مالتا یا پرتقال 1 دانه، نمک به قدر ضرورت. دوستان عزیز، سرفه های خشک معمولا به سرفه های اطلاق می شود که همراه سرفه خلط وجود نداشته و فرد سرفه بدون خلط داشته باشد که ممکن است سوزش گلو و درد در ناحیه سینه و حس سوختن هم داشته باشد. سرفه های خشک اغلبا در پی سرماخوردگی زکام به وجود می آید، بسیار دردناک بوده و باعث التهاب و بروز زخم های خفیف در ناحیه گلو می شود. همچنان علل دیگر بروز این بیماری می تواند سیگار کشیدن، خشک بودن هوای محیط، سخنرانی کردن با صدای بلند و آوازخوانی، همچنان به دلیل استرس و فشارهای عصبی می باشد. خب دوستان عزیز، ابتدا یک قطعه باریک از سر پرتقال یا مالته شیرین را برش دهید و جدا کنید. سپس یک قاشق مرباخوری نمک با آن اضافه کنید. سرپوشش را گذاشته و می مالته را در یک کاسه کوچک قرار دهید و بعد از او داخل یک دیگ بزرگتر بانید و آب بریزید و این را به مدت 10 الی 15 دقیقه بخار بدهید و سپس وقتی که بخار گرفت دوباره میتونید محتوای داخل از این مالته که این را با یک قاشق چایخوری بیرون کنید و این را مصرف کنید تا آخر مصرف کنید. این روش به وسیله بسیاری از افراد آزمایش شده است و یکی از بهترین روش‌های برای بنداندن سرفه و خصوص سرفه های طولانی می باشد.